من میگم قوقل تو میگی هاو هاو. ای بار دیگه از اول بریم فلان دیر رفت. نه مامان الان دوباره 10 دقیقه میگفتم بهت میشه یادمه. الان من گرمه من هنوز بخاریم روشنه. بود نگفتی لباس چی؟ باید بخندی. چطور میتونی اینقدر الکی بخندی؟ الکی بود جدی شد. کجا؟ تموم شد.